آقا درود بر شما. اومدیم با فرست ایمپرشن دیمن سولز. من یه چند تا بولت پوینتوری نوشتم، مثلا در حد 5 تا کلمه نوشتم. هر کدوم اینا رو حالا ترتیب خاصی نداره میخونم، بعد اگه صحبتی راجبشون داشتم میکنم، نه که میرم سراغ چیز بعدی. باس ها گیمیکی بودن، کاش اینو همون اول نمیذاشتم، یعنی خیلی بیهوی چیز کردم. گیمیکی بودن ولی تو مخ بودن رو داشتن، یعنی میدیدم که چرا با وجود اون گیمیکی بودنشون اگه حوصله خرج ندی چقدر تو مخ میتونن باشن، ولی اون روش زدن باز خیلی نرو بود و عملا یه راه حل بیشتر نبود. میگم خب گیمیک باس بودن اونجور که باید حس خوبی نمیداد الان، ولی حس میکنم اون موقع احتمالاً حسش فوق‌العاده بوده که مثلا میدونی تو رو محدود میکنه به یه راه حل و تو رو فورس میکنه، کامل مجبورت میکنه که بگه ببین یه راه حلی هست، تو هر باسی که توی این بازی هست و حوصله خرج بدی چقدر راحت میتونی بزنی. و حس میکنم مثلا دنبال یه همچین حسی بوده که خب تا یه حدی میتونسته فیل باشه یه همچین چیزی به نظرم، ولی مثلا من به این دید نگاه میکردم که چرا انقدر باس گیمیکی داره. مثلا اوکی دلیلش احتمالاً این بوده، نه اینکه حتما محدودیت داشتن و نتونستم مثلا دیزاین کنن و اینا، مثلا بیشتر هم چیزی میاد تو ذهنم. بعد اینطوری هم نیستش که تک تک باسا گیمیکی باشه ها، یه چند تا باس داره که گیمیکی نیست و دقیقاً همونا بد اذیتتون میکنه. یعنی من حس میکنم اگه من یه جایی از بازی به بعد نمیشستم یه تایمی بذارم یکم فار کنم، ماجیک و اینتلیجنس رو هم اوکی کنم، فکر کنم خیلی بیشتر طول میکشه تا بتونم بازی رو تمام کنم. و این قضیه قوی بودن ماجیک و اینتلیجنس و اینا خیلی واسم منطقی تر بود توی دیمن سولز، نه اینکه مثلا تو بازی دیگه نیستا، ولی الان که دیمن سولز رو مثلا بازی کردم با فهمی که از اون داستان داشتم و یه سری چیزای دیگه تو بقیه بازی هم میتونم ماجیک رو بیشتر مثلا باهاش کنار بیام، نه اینکه اونجا توضیح هایی که بوده مثلا کافی نبوده یا مثلا چه بدونم دلیل موجهی نداده که چرا ماجیک مثلا قوی تره، ولی میدونید انگار مثلا بیس قضیه کور قضیه رو مثلا اگه دیمن سولز باشه و در آورده باشم اینطوری بودم که اوکی مثلا منطقی تره که ماجیک خب باید قوی تر باشه دیگه. اوکی با این چیزی که الان مثلا من تجربه کردم مثلا میتونم تصور کنم که ماجیک از چه بدونم وپن ها مثلا قوی تر نباشه. حالا یه سری وپن ها چه بدونم با ماجیک خودشون اینفیوز میشن در هر صورت، یه سری چیزا هست، ولی یک چه بدونم شمشیر معمولی دمیجش باید از ماجیک کمتر باشه. یه سری ایده و کانسپت داره که خیلی باحاله، یعنی خیلی خوبه. من اینجوری هم که داداش بی خیال ولم کن، من فکر نمی‌کردم مثلا دیمن سولز اوکی میدونستم تو اون بیس قضیه رو در آوردی، اوکی اتمسفر رو داشتی، دیفیکالتی رو داشتی، یه سری چیزای خلاقانه داشتی، ولی یه سری یه سری ایده و کانسپت داره که تو 2024 تا اینطوری که آقا کاش بیشتر اینا رو پالیش کنن، روش سوار شن، بهتر درش بیارن. خیلی خوبه، چه تو بازیهای دیگه باشه چه تو خود سولزا باشه. و باید ببینم ریمیک چیکار کردن، چون یه سری چیزا هست میگم اینجوری هم که به خاطر تاریخی که اثر پشت ساخت خودش داره قابل درده که چرا یه سری چیزا مثلا فولی دیولپد نشده باشه یا چه بدونم شاید یه تکنیکال لیمیتیشنی بازم بود و این حرفا، ولی بهونه ریمیک دیگه چی میخواد باشه. حالا اینو در حالتی در نظر بگیرید که من اینجوری هم که اوکی تو اولین گیمی که دادی به همیشون اولی سخت ترینه، اولین واقعا میتونه سخت ترین باشه، شاید اتفاقا راحت ترین ها، یعنی یه چیز حتمی نیست، به خاطر اینکه چون اولیه 20 تا چیز رو کنار هم میچینی امتحان میکنی و از توش یه چیز تمیزتری در میاری، بعد بخوای روش سوارشی همه چی سخت شه. اوکی یه حالتهای مختلفی هست، ولی خب اون کسی که مسیر رو باز میکنه، میدونی اون کسی که کوه داره میشکافه کوه داره میشکافه، بقیه صرفا از بین شدن رد میشن دیگه. حالا یک سری جایی مثاله ممکن اشتباه باشه، این حرفه ممکن اشتباه باشه، خودم الان دارم بهش اشاره میکنم، ولی واقعا surprisingly good. خب چه میرسیم به لور قضیه، یعنی مثلا لورم همینو نوشتم، چیز خاصی نوشتم، لور is surprisingly good، همینقدر نوشتم. یعنی صادقانه بخوام بگم واقعا من انتظار خاصی از دیمن سولز نداشتم، مخصوصا که موقعی که ریمیک اومد مثلا خیلی میشنیدم میگفتن که دیمن سولز چیزی نداره، فقط مثلا گیمیک باس فلانه مثلا اینجوریه اونجوریه، که اوکی میفهمم، ولی مثلا همین سر لور تعریف چیزها و اینکه چه بدونم مثلا سیستم ها چطور کار میکنن فکر نمی‌کردم
از اول اینقدر خوب بوده باشه. میازاکی اون ویژنه رو داشته کامل، یعنی از همون اول میدونسته میخواد چیکار کنه و خیلی خوب به نظرم کارو در آورده و هی رو اون سوار شده و هی بهتر و بهترش کرده. ولی یه چیزی هست، اینو بگم، اصلا اینطوری نبود که بگم حداقل اون بار اولی که من بازی کردم بگم میدونید اون عمقش حس میشه. تو همینطوری که بازی میکنی اصلا پیگیر آیتم دیسکریپشن ها نشی، انوایرمنت استوری تلینگ رو مثلا نگاه کنی، یه ذره فضا رو مثلا چه بدونم این چی داستان میگه، آیتم اینجاست، این انمی پلیسینگ به من چی میگه، این چی میگه، اونقدر حس نمیداد که مثلا بدونم عمقی اونجوری پشت چیزها باشه. میگم در حالتی که سراغ اون دیتیلا اصلا هیچی نرید نسبت به دارک سولز 1، حتی اصلا دارک سولز 2 3 و چه بدونم هیچ کدوم از گیماشون کاری ندارم. خب نسبت به دارک سولز 1 تو حتی در نظر بگیری، اصلا دارک سولز 1 رو هر کی بازی میکنه اینجوریه که میفهمم مثلا یه سری چیزا هستش که متوجه نمیشم، میدونی یه عمقی اون وسط هست، یه پیچیدگی پشت این هست، یه داستانی احتمالاً باید پشت این باشه دیگه، یا مثلا این پنجره چرا اینجا شکسته، مثلا این سوالا رو بعضی موقع واسه طرح میکنه. اینجا سوالا یه مقدار انگار کلی ترن، یه سری جا حس میکنی خالیه بازی، مثلا چه دونم چیزی نیستش دیگه، یارو اومده یه بازی درست کرده 5 6 تا باز گوشه پشت سر هم میزنی، سخته، تمام میشه میره، همین. خب هرچند این تفکر الان که الدن رینگ اومده هم هنوز هست و اینجوریه که الدن رینگ مگه داستان داره، چرا برای داستان مثلا جایزه برد و این حرفا، ولی what the fuck، یه مقداری که پی قضیه رو بگیر، یعنی 4 تا چیزی که بازی مثلا کور اصلیش، مکانیک اصلیش همونا رو در نظر بگیر کنار هم، اینجوریه که آقا این چقدر خفن نرآورده، این مثلا چقدر حسش خوبه. و خب اینجا مثلا میگم تعریف و فلسفه پوش دیپ باگ و اون فابریکس آف ریالیتی و این حرفا قشنگ نه تنها 2 تا چیز باحال میچید، انگار 2 تا مسئله فلسفی هم طرح میکرد که اصلا تو خارج از بازی مثلا میتونی اینجوری به زندگی نگاه کنی. میدونی میگم اون ویژن رو کاملا میازاکی داشته. من میگم تو همون دیمن سولز هم کار در اومده و کامل یه سری چیزا خودشون رو خیلی خوب شرح میدادن، چه حالا جدا از گیم دیزاین و اون لوره باشه، چه توی همون مسئله و اینکه چطور دارن توی اون دنیا و اون سیستما کار میکنن. و به نظرم دیمن سولز هم اتفاقا از اون اثرهای ماست پلیه، حالا ریمیکشو نمیدونم، پلی استیشن 3 حداقل اثرهای بعدی رو هم برات کانتکستوالایز میکرد تا حدی به نظرم، و تقریبا مثل دارک سولز 1 خوب یک سری چیزا که کور اصلی قضیه رو بهت توضیح میده. مثلا میگم تو دارک سولز 1 ما میدونیم تو هرچی بمیری خب دیوونه تر میشی، اون سنیتی تو از دست میدی و این حرفا. تو دیمن سولز هم میفهمیم برای اینکه اون سنیتی تو نگه داری، سین بمونی، این سین نشی، سول میخوای. خب و مثلا به همین دلیله که تو سول کالکت میکنی یا سول تو خرج میکنی برای بقیه، مثلا اون سولی که دراپ میکنی، چرا اصلا تشنه سولتن فلان، چرا هر کی میبینتت باها درگیر میشه. میدونی یه منطقی پشت این هست و این چیزای فرام سافر رو من خیلی دوست دارم، این چیزای بازی میازاکی من خیلی دوست دارم. یه سری انمی منتظر نیستن که همینطوری هر کسی رو میبینن صرفا باهاش درگیرشن. میدونی یه دلیلی هست و یه دلیل خیلی جذابی هم هست، یعنی خیلی دلیل یه لوری داره که اینجوری که آقا بیا داداش بیا یه بارم شما ما رو بکش. این چیزا رو که اثر بهت داده کلا به نظرم وقتی کنار هم نگهداری، سراغ اثرهای بعدی که بری هر چقدر پیچیده‌تر که بشه، هر چقدر حتی کمتر بهت بگه، چون تو فاندامنتال و کور قضیه رو فهمیدی، اکثر چیزا رو بهتر متوجه میشی. مثلا سوالهایی که طرح میکنه خود اثر و جوری که جواب میده هنوزم لذت بخشه برای دنبال کردن و باحاله. و البته اینم بگم چون من همه بازی‌های سولز رو بازی کردم و عملا دیگه دیمن سولز هم زدم، فقط دیگه کینگز فیلدا میمونه، با اون فرمول استوری تلینگ خب آشناترم، خیلی بیشتر بهم کمک کرد. ولی همون فرمول استوری تلینگ رو هنوز توی همون بازی هم داره و اصلا به نظر من چیز بدی نیست، چون خیلی فرمول درستیه و قشنگ. اتفاقا خود سولزا اثبات این قضیه که بعضی موقع فرموله رو تو باید انقدر تکرار کنی تا به مخاطب بگی ببین این انقدر درسته
من اصلا سراغ یه استراکچر جدید، یه فرمول جدید نمیرم. بعد تبدیل به یه ژانر میشه، تبدیل به یه استاندارد میشه، تبدیل به یه سبک میشه. اگه اون یک بار تکرار میشد و بعد از اون هی عوض میکرد، چیزای مختلف امتحان میکرد، احتمالاً حذف میشد. اصلا چیزی بود که بهش اونقدر توجه نمیکردیم و به اون پتانسیل خودش نمیرسید. شاید هنوزم کامل نرسیده و پیش خودمون میگفتیم که آره دیمن سولز مثلا یکی دلیلی که موفق نشده احتمالاً همون فرمول داستانگوییش بود دیگه. می چی میگم؟ ولی اون فرمول اینقدر تکرار شده که ما میدونیم آقا اصلا ولم کنید، حرف نداره. تو اگه بتونی اینو درست در بیاری و چقدرم سخته در آوردنش، حس میکنم. یعنی هر کسی نمیتونه در بیاره، مخصوصا که تو بازی دیگه میبینیم آقا همون استراکچر رو برداشت کلی روش تحقیق کرده، همون فرموله رو بعضن داره اجرا میکنه و چقدر حال به هم زنن. کلا سراغ این لو رفتن به روش‌های مختلفی بهتون حال میده. چه بدونم نقش کاراکترها چیه، سولز آرت چطوری رفته، چطوری برگشته، این حرفا کلی چیز میز براتون هست تو بازی. ولی من فعلا خودم اونقدر نمیدونم و مطمئن نیستم چقدر حالا مثلا دیمن سولز آن فینیش بوده یا کات کانتنت داشته که باید پیگیر این قضايا باشم و بعد سراغش برم. حس میکنم دیمن سولز مثلا تنها بازی باشه که بخوام ازش پر جزئیات ترین ویدیوها رو ببینم که بفهمم کامل چه خبره، چون این چیزا که دارم میگم ویدیو ندیدم، ممکنه حقیقتا یه مقدار اشتباه کنم. و خب چرا میگم دوست دارم سر دیمن سولز حالا مثلا خیلی بیشتر ویدیو ببینم؟ شاید با اینکه مثلا داستان دارک سولز یکو خیلی بیشتر دوست دارم، چه بدونم مثلا انوایرمنت استوری تلینگ توی دارک سولز مثلا شاید بهتره، یا مثلا موزیک استوری تلینگش بهتره، استراکچر لول مثلا تو آرمور کور 6 بهتره، این تو سکیرو بهتره، اون تو بلادبورن بهتره. چرا میخوام برم سراغ دیمن سولز؟ میگم چون دقیقاً حکم اون اثر کلیدی ها رو داره که چندین بار راجبشون صحبت کردم. اگه ویدیو مختلفمو ندیدید قبلا گفتم، الان یه کوتاه مختصر سری میگم. یک سری اثرهای کلیدی هستن به نظر من که ویژن کارگردان بیشتر از هر چیز دیگه‌ای بهتون نشون میده و خیلی چیزا رو واسه کانتکستوالایز میکنه، هر چقدر اون اثر سطحی باشه یا هر چقدر پیچیده باشه. یه چیزی مثل پینوکیو دیگه اینقدر ازش الهام هست و مثلا اثرهای مختلف هست، ممکنه اون اثرهای بعدی که از اون پینوکیو الهام میگیرن یک سری کورا رو حذف کنن، یه سری پیچیدگی اضافه کنن، لیر بندی کنن که تو یه سری چیزا رو متوجه نشی. ولی اگه اون پینوکیو رو مثلا تجربه کرده باشی کاملا میفهمی نویسنده داره چیکار میکنه، کاملا میفهمی کارگردان داره چیکار میکنه. و مثلا میگم سر چیزایی که اصلا دم دستتونه و متوجه میشه هر کسی. آقا مثلا منطق ورد تندنسی چی میگه؟ میگه وردی که توش میری یا سفیده یا سیاهه. خب میتونه یه چیزی اون وسط هم باشه، یا میتونه پیور وایت باشه یا میتونه مثلا پیور بلک باشه. بچه اصلا ببین دقت کنید خیلی خوبه. و الان مثلا میگم همین مثال پینوکیو زدم، فرض کنید همین سیستمه تو همه بازی سولز باشه خب، ولی توضیح نده بهتون. شما اینجوری که خب چرا باید اینطوری باشه؟ اصلا من متوجه نمیشم این چه منطقیه که تو بیشتر بمیری مثلا بازی واسه سخت‌تر هم بشه تازه. حتی بعد میری تو دیمن سولز رو بازی میکنی میبینی مثلا یه چیزی هست که تو بازی بعدی به تو توضیح نداده مثلا، ولی مثلا دیمن سولز رو بازی میکنی میبینی چه دید قشنگی، چه دید خفنی، چه دید باحال. اصلا نگفتم، میگه که شما هر چی بیشتر بمیری بیشتر به سمت سیاه میری. خب و هر چی سیاه تر باشه یعنی بیشتر مرده باشید مانسترها قوی ترن. چون ببینید اینجا چند تا چیز با هم قاطی میشه دیگه، اون مسئله دیپ فاگ و مثلا ریالیتی و اینکه چطور اون فاگو که مثلا ما ازش رد میشیم اون ریالیتی رو یهو میسازیم اینا، اون پرسپشن تو هم از اون دنیا داره فرق میکنه. انگار از اون فاگ که رد میشی ریالیتی رو کلا تهدید آمیزتر داری میبینی خودت هم، به خاطر اینکه انقدر مردی و واسه خیلی سخت‌تر و ترسناکتر نشون میدن انمیا خودشونو. و اگه یه باس اصلی بزنی مثلا توی اون ورده یا منطقه، باز برمیگرده به سمت سفید و کل اون ریالیتی فیت میشه با اون پرسپشنی که تو داری و این حرفا، چون یه چیز خطرناکتر و گریتر رو شکست دادی بالاخره. قطعا حس بهتری به خودت داری و ترس کمتری از اون دنیای دور برد و اون دنیا فیت میشه با تو. پسر ولم خیلی اصلا تنم مورمور میشه، این خیلی خفنه، خیلی خوبه. و بچه من نمیخوام الان یه ویدیو بدم Hidden Mechanics of Souls Game خب، ولی از دارک سولز 1 بگیری تا الدرینگش که دیگه آخریشه، هر کدوم از بازی یک سری هیدن مکانیک دارن.
خب چه توی گیم پلی باشه، چه توی داج دادنه باشه، چه توی اینکه بازی چطوری سخت‌تر میشه یا آسان‌تر میشه. و مثلا دارک سولز که دقیقاً یه سیستمی داره که شما خیلی بمیرید مثلا ممکنه دراپ ریتا رو عوض کنه، اصلا متوجه نشی چرا داره بازی راحت‌تر میشه یا سخت‌تر میشه، چه جوری داره این اتفاق میفته. و میگم ممکنه این چیزا رو واسهتون شرح نده و متوجه نشید به خاطر اینکه یه سری چیزا دیگه اون گیم دیزاین است و اون قضیه گیمی بودن است، ولی اینکه انقدر فکر شده است و مثلا میتونه هر چیزی منطقه به این باحالی پشتش داشته باشه، اینجوری که واقعا من کنار میام با اینکه میدونی من انقدر مردم تو داری بازی واسم سخت‌تر میکنی. چون من بعد الان این ترسی که خودم ساختم، این مسیری که خودم دارم هی تکرار میکنم و مسیری که ازش یاد نمیگیرم و میدونی بهش غلبه کنم. واقعا میازاکی خیلی آدم عجیبی. اون اوج ناامیدی و دنیا خیلی جای بدیه و همه آدما بدن و گادا بدن و یعنی اینجوری و فلان مثال، باز یه دریچه امید خیلی ریزی میذاره که قشنگ استراگله، قشنگ اینجوریه که آقا واقعا استراگل مایندست، اینجوری که برو جلو، تو میتونی و میتونی. یعنی مثلا میگم همون دارک سولز یک مثال بزنی، نتیجه حتی اگه جفتش هم بد باشه، وقتی بازی رو تو به عنوان یه شخص، تو داستان خودتو با اون بازی قاطی میکنی، چون کلا بازی فرام سافر میگم یه داستان، سبک داستانی که داره خیلی عجیبه. ببینید کامیونیتی یه بخشی از داستانه، توی پلیر یه بخشی از داستانی. آره جوری که تو فکر میکنی، جوری که تو بازی میکنی یه بخشی از داستانه. خب موزیک یه بخشی از داستانه، انوایرمنت ها یه بخشی از داستانه، مکانیکا مثلا یه بخشی از داستان، هر اتفاقی که داره میفته. و این فاز مثلا اون آقای رپتوری نیستا اصلا. یعنی من ساعت ها میتونم سر این قضیه صحبت کنم و بگم چه جذابیتی داره و از همون اول چقدر من ناراحتم که نتونستم دیمن سولز مثلا آنلاین بازی کنم. اصلا باورتون میشه این بازی فاکینگ تا 2018 سرورش خاموش شده. Can you imagine that؟ 2018 سرورش خاموش شده. خب قابل درک هم هست، این بازی‌های آنلاینن. بازی سولز بازی آنلاینی هم، بازی آفلاینی نیستن. یه تجربه آنلاینی که یه کامیونیتی میشینه و هر کدوم از این آدما به عنوان یک تارنیشت، به عنوان هر کسی که هست مسیر خودشون میرن و میگم اون سبک پلی شما چجوری داری اون دنیا رو جلو میبری و واسه خودت چیز میکنی هم باز بخشی از اون داستان است و منطقش چیده شده برای تو توی اون داستان، گیم پلی، دنیا و همه چی. مثلا یه مثال ریز میزنم واسه اون کسایی که حالا کلا تجربه از سولز نداشتن یا این یه بار میخوام مثلا این بشنون نظر من راجع به دیمن سولز اینا چیه. مثلا میگم شما به عنوان پلیر میتونید تصمیم بگیرید دیگه، اینویت کنید یا کمک کنید. یعنی مثلا برید یک نفر رو توی اون مسیرش که مثلا اون پروفسی هر چیه از بین ببرید، مثلا اینجوری باشید که ها من جلوتو میگیرم، من اذیتت میکنم، سنگ میندازم زیر پات. یا اون کسی باشید که بگید آقا من میام تو رو کمک میکنم، من میام این باسا رو با تو میزنم، من میام اون کسی که تو رو اینویت کرده رو میزنم. و میدونید به عنوان مثلا اون کسی که حالا داره اینویت میشه، یه نفر داره میاد کمکش، وقتی این مسیر رو داره طی میکنید اصلا خیلی چیز عجیب و غریبیه. یعنی یکی از بهترین چیزایی که من مثلا الدن رینگ تونستم تجربه کنم همون آنلاین بودن قضیه و اون کامیونیتی بودش که فعال بودن و من لحظه به لحظه مسیج میذاشتم رو زمین که مثلا جلوتر انمی هست، اینجا آیتم هست، اینجا چیز مخفی هست و مثلا یه حالت پری استوری میومد دورم. اصلا یه حس عجیب غریبی بود که مثلا یه نفر رو من کمک کردم، یه نفر رو توی اون مسیرش کمک کردم. اون این دایرکت مولتی پلیری که سولز داره فوق جینیسه، یعنی واقعا جینیسه. و میگم از رو دیمن سولز اصرار و ثباتی که روی یک سری مکانیکا، ایده، کانسپت ها بوده و تا الان هنوز اون مسیر ادامه داره، واقعا خیلی جذاب میکنه قضیه رو و واقعا جای تشویق داره. من اصلا یکی از اولین چیزایی که نوشتم وقتی دیمن سولز رو تمام کردم اینه که یک سری جا حکم وان شات مانگاها رو داره. واسه اینکه بهتون کانتکست بدم، کلا اکثر مانگاها یه دونه وان شات داشتن اولش، اصلا با یه اسم دیگه شاید حتی و با یه شکل دیگه، که اونو مثلا دادن به اون مجله، گفتن آقا ایده کلی من اینه و بعد مثلا اون اثر اصلی رو شروع کردن. یک سری از اون وان شات اصلا در دسترسه و میتونید بخونیدشون. بعضی اصلا تو اون مجله پابلیش میشن و مردم میخونن و نظرهای مختلفی نسبت به اون نشون میدن که اصلا باعث میشه یهو طرفدار جذب کنه و اون مانگا میدونید مثلا ادامه پیدا کنه. ولی نکته اینه که معمولا اون ایده های اصلی رو هر چقدر میشه متوجه شد ویژن طرف از کجا میمده، خیلی جاها عوض میشه به خاطر اینکه اون فرمول یه سری جاها باگ داشته. چی میخوام بگم؟ میخوام اینو بگم میازاکی انقدر
ویژن درستی داشته، انقدر فرمولی که در آورده، انقدر یک سری کانسپت‌ها، انقدر یک سری ایده خفن بوده که هنوز داره اونا رو تکرار میکنه و هنوز داره نشون میده که آقا ببین من همون قضیه خودکار بیکه است، اصلا نیازی نیست این عوض بشه، میتونه فراتر از این بره، میتونه بهتر از این بشه، میتونه رو اون سوار بشه، ولی نیازی نیست کلا از بنا و پایش کلا عوض بشه. میدونی چی میگم؟ و همین، من این چیزا رو یادداشت کردم. به نظر من خیلی بیشتر جای صحبت داره، ولی ترجیح من اینه که من دیمن سولز ریمیکم برم، بعد مثلا حالا چیز جزئی بود بیشتر راجعش صحبت کنم. گفتم در حد یه فرست ایمپرشن دیگه داشته باشم دیگه. و کلا یه مقدار بیشتر بخوام راجع به تجربه‌ام صحبت کنم، خیلی تجربه متفاوتی بود. مثلا ببین همون اثرهای کلیدی، میگم این چیزا یه ذره این چند وقت بیشتر درگیرشونم، بیشتر خب صحبت میکنم مشخصا راجع به این چیزا، تجربهشون خیلی حس متفاوتی میده. ببینید وقتی یک جریانی راه میفته دیگه کنترل کردنش اصلا امکان ناپذیره تقریبا. خب و اتفاقی که میفته، مثلا میگم یه دارک سولز یک میاد، بعد مثلا یه بازی دیگه میاد از دارک سولز یک الهام میگیره، بعد اون موفق میشه یه بازی دیگه از اون الهام میگیره، بعد یه بازی دیگه میاد انقدر گنده است 50 تا بازی دیگه از اون الهام میگیره و دیگه تو نمیتونی بگی واقعا مثلا هر کدوم اینا مستقیما الهام از دارک سولز یکن یا چه بدونم. اصلا یه سری جا اون تشابه ها رو دیگه پیدا نمی‌کنی که انقدر اون چیز فرمش تغییر پیدا میکنه و عوض میشه، ولی تو میدونی ته ذهن ته دلت میدونی که آقا خیلی از چیزایی که من دوست دارم خب اون جریان ساز بودنش مثلا از اینجا شروع شده، استارت قضیه مثلا از اینجا بوده. حالا اون جریان سازی، حالا یه ذره کلمه چیزی شدم مثلا بشه بحث کرد که آقا ندیم سوز جریان ساز نبوده، در اصل اون دارک سوز یک بوده یا حتی دارک سوز 3. کاری به این دیتیلا ندارم، اون حرف کلیه رو متوجه شید میگیرید که من چی میگم. یه حس عجیب غریبی داره که مثلا چه بدونم پلوتو رو مثلا امسال میبینی، چیزی که امسال تجربه کردم میخوام مثال بزنم، اونو دوست داری، بعد میدونی اون از استروبوی اومده، بعد استروبوی مثلا چه بدونم از چیز اومده، و مثلا دیمن سولز هم دائما یه همچین چیزی بود. یعنی من لحظه‌ای نبود که بتونم چشم بردارم یا حداقل یه فرصت دوباره به خودم ندم که اون منطقه رو دوباره ریویزیت کنم. مثلا این منطقه رو که رفتم باسشو زدم یه دور اینجا رو کامل همینطوری میگردم. من بازی یه بار تموم نکردم، واقعا حس میکنم تو اون یه بار پلیتروم 3 بار رفتمش و بعضی منطقه هی دوباره برمیگشتم نگاه میکردم، هی دوباره برمیگشتم نگاه میکردم. اینجا بودم تو چی تو ذهنت بوده مثلا اینو در آوردی پسر؟ از اینجا شروع شد و یه حس خیلی عجیب غریبی بود، مثل نوستالژی فاکتور میمونه. میدونی چی میگم؟ من نوستالژی با این بازی ندارم، ولی اون استارتی که زده واسه شروع یه چیزی، اون چیزایی که من دوست دارم، میدونم از کجا اومده و دارم اون اثر رو تجربه من میکنم، خیلی حس عجیب غریبی بود. اگه مثلا خود بازی رو همینطوری در نظر بگیریم، خب بر فرضی که من دارک سولز 1 نمیدونم چیه، 2 نمیدونم چیه، 3 نمیدونم چیه، بعد دیمن سولز تازه اومده، اگه من سراغ این اثر برم و همینطوری تجربهش کنم، واقعا خیلی یه خیلی مه بود. هنوزم اون ایده و کانسپت خفنه و هنوزم با اون حال میکنی ها، ولی یه سری جا اذیتت میکنه دیگه. یعنی مثلا اینطوری که یعنی حالا مثلا من جلوتر گفتم من دنبال اون اکیوریت ترین لور نیستم یا اینکه همه جزئیات رو بدونم، ولی فوندامنتال و کورون قضیه رو، مخصوصا بکلور قضیه رو وقتی میدونم واسم معمولا برام عالیه و کافی. اصلا نمیخوام که همه جزئیات رو بدونم و یکی به هم بگه که اصل قضیه همینه، تموم شد و رفت، 2 + 2 = 4. دوست دارم بعضی موقع اینطوری باشه که x + x = 6 یا اصلا x + x = y، که بتونم بیشتر فضا داشته باشم واسه تئوری های مختلف و کلی سوال رو مطرح کردن و لذت بردن از این چیزا. میگی چی میگم؟ حس میکنم کلا دیمن سولز تنها چیزی باشه که بیشترین پیگیری رو سرش داشته باشم تا ببینم چه خبره چه خبر نیست، همه چی رو تا اون جایی که میتونم راجبش بدونم و این پیشنهاد رو به شما هم میکنم. با یک اثر خیلی مهم در تاریخ ویدیو گیم طرفیم، چه دیمن سولز باشه چه دارک سولز 1، و هرچی بیشتر راجبشون دونست واقعا چیزی رو آدم از دست نمیده. و همین دیگه، امیدوارم که این ویدیو به عنوان یه فرست ایمپرشن کافی بوده باشه، چون میگم اون بیشترین حسی که از من سنگینی میکرد نسبت به بازی همون این بود که وای پسر من اصلا انگار تاریخ رو دارم دوباره مثلا تجربه میکنم. خیلی چیز عجیبی بود. خیلی جاها اون
از نظر گیم پلی خشک و خالی بود و اذیت می‌شدم، مثلا اینجوری بودم که ولی خب میگم مثلا یه ذره اون نوع اصلا سرمو یه ذره کج می‌کردم با گوشه چشمم یه جور دیگه، یه کم متفاوت بهش نگاه می‌کردم. هنوزم بعد این همه سال میتونست تجربه لذت بخشی باشه، متفاوتی باشه و شما هم رفتید سراغش اگه از بازی لذت نبردید اونقدر قضیه رو خودتون سخت نکنید، همون ماجیک بردارید ولی اون نوع نگاهتون به بازی رو یکم چیز بدید، یه جوری به بازی حال میکنید که اصلا باورتون هم نمیشه و حتی بعضی موقع تجربه بامزه‌ای میشه، مثلا اینطوری که ای میازاکی از اون موقع هم میدونستم نگاه کن تو رو خدا هنوزم تو دیمن سولز هم همینو داره مثلا. و همین دیگه، دمتون گرم که تماشا کردید و شب و روزگار خوش.